آموزش این دوناتای پوفی و جذاب و اصلا از دست نده و با اکوکوک همراه باشید. 2/3 لیوان شیر ولرم، 1 قاشق غذاخوری خمیر مایه فوری، 1 قاشق غذاخوری شکر. با هم مخلوط کنید و روش رو بپوشونید و 10 دقیقه کنار بذارید تا عمل بیاد. داخل یه ظرف جدا 2 عدد تخم مرغ، 3 قاشق غذاخوری شکر و نصف قاشق چایخوری نمک رو مخلوط کنید. « 50 گرم کره ذوب شده، 1/3 لیوان آب ولرم و خمیرمایه عمل اومده رو هم بزنید و به مواد اضافه و همه رو کاملا با هم مخلوط کنید. در این مرحله 3 پیمانه آرد الک شده رو به مواد اضافه می‌کنیم و خوب به هم می‌زنیم. پیمانه 4 رو کم کم اضافه کنید و خوب ورزش بدید تا جایی که خمیر به دست نچسبه. داخل یه ظرف گودرو چرب کنید و خمیر رو بذارید. روش رو بپوشونید و 1 ساعت بهش استراحت بدید. حجم خمیر باید 2 برابر بشه. دوباره کمی ورزش بدید. سطح کار رو آرد بپاشید و با وردنه خمیر رو به ضخامت 1 سانت پهن کنید و قالب بزنید. کف یه سینی کاغذ روغنی ها رو جدا جدا بذارید و آرد پاشی کنید و دوناتا رو روش قرار بدید. و 10 دقیقه دیگه استراحت بدید. بعد به وسیله کاغذ زیرش توی روغن داغ فراوان بندازید تا سرخ بشن. این کار برای اینه که پف دونات ها نخوابه. حرارت باید کم باشه اما روغنتون داغ. از روغن داغ روی دوناتا بریزید و مدام زیر و رو کنید تا 2 طرفش کامل سرخ و یک دست بشه. در آخر دوناتا رو داخل شکلات تخته‌ای ذوب شده بزنید و با ترافلای رنگی تزیین کنید. ببینید چه بافت نرم و پفکی داره؟ حتما درستش کنید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.